اهل کاشانم. روزگارم بد نیست، تکنانی دارم، خورده هوشی، سر سوزن ذوقی. مادری دارم بهتر از برگ درخت، دوستانی بهتر از آب روان، و خدایی که در این نزدیکی است. لای این شب بوها، پای آن کاج بلند، روی آگاهی آب، روی قانون گیاه. من مسلمانم، قبله‌ام یک گل سرخ، جانمازم چشمه، مهرم نور، دشت سجاده من وضو با تپش پنجره ها میگیرم. در نمازم جریان دارد ماه، جریان دارد طیف. سنگ از پشت نمازم پیداست، همه ذرات نمازم متبلور شده است. من نمازم را وقتی میخوانم که اذانش را باد گفته باشد سر گلدسته سرو. من نمازم را پی تکبیرة الاحرام علف میخوانم، پی قد قامت موج. کعبه ام بر لب آب، کعبه ام زیر عقاقی هاست، کعبه ام مثل نسیم میرود باغ به باغ، میرود شهر به شهر. حجرالاسود من روشنی باغچه است. اهل کاشانم، پیشم نقاشی است. گاه گاهی قفسی میسازم با رنگ، میفروشم به شما تا به آواز شقایق که در آن زندانی است دل تنهاییتان تازه شود. چه خیالی میدانم، پرده ام بیجان است. خوب میدانم حوض نقاشی من بیماهی است. پدرم پشت دو بار آمدن چلچله ها، پشت دو برف. پدرم پشت دو خوابیدن در مهتابی. پدرم پشت زمانها مرده است. پدرم وقتی مرد آسمان آبی بود. مادرم بیخبر از خواب پرید، خواهرم زیبا شد. پدرم وقتی مرد پاسبانها همه شاعر بودند. مرد بقال از من پرسید چند من خربوزه میخواهی؟ من از او پرسیدم دل خوش سیری چند. پدرم نقاشی میکرد، تار هم میساخت، تار هم میزد، خط خوبی هم داشت. باغ ما در طرف سایه دانایی بود. باغ ما جای گره خوردن احساس و گیاه. باغ ما نقطه برخورد نگاه و قفس و آینه بود. باغ ما شاید قوسی از دایره سبز سعادت بود. میوه کال خدا را آن روز میجویدم در خواب. آب بی فلسفه میخوردم، توت بی دانش میچیدم. تا اناری ترکی بر می داشت دست فواره خواهش میشد. تا چلوی میخواند سینه از ذوق شنیدن میسوخت. گاه تنهایی صورتش را به پس پنجره میچسبانید. شوق می آمد دست در گردن حس می انداخت. فکر بازی می کرد. زندگی چیزی بود مثل یک بارش عید، یک چنار پرسار. زندگی در آن وقت صفی از نور و عروسک بود. یک بغل آزادی بود. زندگی در آن وقت حوض موسیقی بود. طفل
پاورچین دور شد. کم کم در کوچه سنجاقک ها بار خود را بستم. رفتم از شهر خیالات سبک بیرون. دلم از غربت سنجاقک پر.